سلام، من فلورم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. امروز میخوام یکی دیگه از غذاهای خیلی پرطرفدار و خوشمزه رو درست کنم، میتلوف. همطور که میبینید من همه مواد رو اینجا آماده کردم. 2 نوع گوشت دارم، گوشت ترکی که 99% فت فریه و گوشت بیف من که حدود 93% فت فریه. کچاپ، نمک، فلفل، پاپریکا، ایتالیان سیزنینگ، سیر، شیر، تخم مرغ، بل پپر قرمز، هویج خرد شده، جعفری خرد شده، هالوپینیو و پیاز رنده شده و یه مقدار اسلایس نون دارم که میخوام اینو نشون بدم چجوری برید کرام درست میکنم. معمولا برای برید کرام از نون بیات استفاده میشه. الان من اینا رو خرد میکنم، میریزم توی این فود پروسسور. من همه این نونا رو خرد میکنم، منتها هر قدر که من لازم داشته باشم ازش استفاده میکنم. خیلی خوب شد، آماده است. حالا من شیر رو با برید کرام مخلوط میکنم. حالا من اینو میذارم کنار. الان من تخم مرغش رو میخوام بزنم. کافی. حالا من همه مواد رو مخلوط میکنم. پاپریکا، این سیر، فلفل، نمک، ایتالیان سیزنینگ، کچاپ، پیاز رنده شده، بل پپر قرمز، هویج رنده شده، جعفری خرد شده و هالوپینو که خیلی ریز خردش کردم. حالا تخم مرغشو میریزم و آخر سر برید کرام که با شیر قاطیش کردم. من اول اینو با قاشق مخلوطش میکنم. اینو به همین طریق روی خودش تا میکنم. در همین حد کافیه. حالا من یه لایه پارچمنت پیپر روی این پنم گذاشتم که میتلوفم رو بریزم روش و بذارم توی آون. الان آون من کاملا گرم شده. الان من اون سوسی رو که میخوام روی میتلوفم بذارم اونو من آماده میکنم. باربیکیو ساس، کچاپ، شکر قهوه‌ای تیره، فلفل، نمک، هات ساس، سس تند، دیژان ماسترد.
حالا خب من مخلوطش میکنم، بعد میذارمش کنار یک کمی خودشو بگیره تا اینکه میتلوف من آماده بشه. حالا من یک کمی تست کنم ببینم چطوره طعمش. به به عالیه، خیلی خوشمزه است. الان حدود 40 دقیقه است که من میتلوفم توی آون بوده. گذاشتم بیرون که سسش رو روش بریزم، بعد دوباره اینو من میذارم توی آون مدت 15 تا 20 دقیقه. با دماسنج توش رو چک میکنم، اگر 160 درجه فارنهایت باشه اون موقع میتلوف من آماده است. در غیر این صورت میذارم که بیشتر بپزه. کافی. میتلوف من آماده است. من آردی چکش کردم با این دماسنج و دیدم کاملا پخته شده، 160 درجه فارنهایت. حالا میذارم یه 20 دقیقه خنک بشه، بعد سروش میکنم. اینم از میتلوف خیلی خوشگل و خوشمزه ما که آماده شده. من اونو با خیارشور، جعفری، تربچه و مش پوتیتو تزیین کردم. این مش پوتیتو رو حتما من توی یکی از برنامه هام براتون درست میکنم. مرسی که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این میتلوف خیلی خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. به امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.